بچه ها سلام، شب و روزتون به خیر، خوش اومدید به کانال 2248. منم که سید حسین مرتضوی هستم. رسیدیم به 4مین پارت از واکتوروی بازی هیوی رین. آخر پارت قبلی که دیدید چی شد که ایتن و شان با هم رفتن توی پارک بگردن، روابطمون هم داشت کم کم خوب میشد، ولی یه دفعه ایتن دوباره دوچار یکی از اون حالتایی که تو پارت دومم یه دفعه دوچار شده بود شد و یهو وسط خیابون به هوش اومد و دیگه از شان هم هیچ خبری نبود. ایتن ناامیدانه همه جا رفت و فریاد زد شان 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 و منم باهاش فریاد میزدم شان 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 شان، ولی شان رو پیدا نکردیم و دوباره نورمن جیدن شدیم و بعدش دیگه من حوصله نداشتم کار ادامه بدم. پس الان میخوایم بریم و ببینیم ادامه داستان این بازی دوست داشتنی استودیوی کوانتیک دریم چی خواهد. زره جنگی رو میذارم روی سرم و دیگه خودتونم بچه ها روتین رو میدونید دیگه. به روال همیشه در صورت که تا حالا دوتا کار معروفا رو نکردید برای کانال 2248 خواهشاً بکنید و به علاوه دوتا کار معروفا ویدیوی منو لایک کنید، همین الان لایک کنید و کامنت هم هرچی که بود بنویسید. بریم برای ادامه کار. بی صبرم ببینم که توی این پارت چی در پیش داریم. نورمن جیدن کاراگاه پلیسی که ظاهرا اونم مثل اسکات شلبی دنبال پرونده قاتل اوریگامیه که حالا پسر ایتن یعنی شانو هم دزدیده. ایتن هم که قبلا یک بار داغ بچه دیده. سه‌شنبه 7:55 بعد از ظهر 1,326,000 اینچ. بسیار خوب. الان اداره پلیس اینجاست. خیلی خب بذار افکارشو ببینیم چی داره برای گفتن. بیتابی، کسل بودن، پری، ارایای همین فکر کنم عینک واقعیت افزودشه که اول پارت قبلی دیدیم. کسل بودن. منم همینطور، اونم اول پارتیه. چقدر طول میکشه؟ Do you think it's gonna take long? No, he should be finished soon. دیگه فکر چی داره؟ پری چیه؟ Orders are orders. Gee, I hate internal politics bullshit. درسته؟ اون یکی چی؟ ARI. I could go for a little Larry time right about now. با همین عینک واقعیت افزودش ARI که خودتون دیگه فهمیدین چیه دیگه اگه پارت قبلی دیده باشید. ARI میخواد چی کار کنه حالا با این اینجا؟ بازی هم داره، میخواد باش بازی کنه. چه جالب، یعنی واقعا بازی داره. به عجب چیز. خب خودم باید بازی کنم. وای چیز مشتی و باحالیه. اونم برگشته میگه این داره چی کار میکنه. خب به نظر که تموم شد. من تازه داشتم عادت میکردم به زدن توپ به دیوار. I'm off, Charlene. I'll look at the reports later. I'll cancel all appointments for this afternoon. Okay. Oh, Captain. Agent Norman Jaden from the FBI is here. منتظرتون بودم سروان پری. خودتونید؟ Jaden, of course. We've been expecting you. I'm in a bit of a hurry. Do you mind tagging along? We can talk as we walk. Yeah, of course. I wanted to introduce myself before getting started, but perhaps there's a better time. No, it's fine. I just have to get to the press conference. We have them every day Conference? now. Believe me, it's not always easy finding something to tell. Fortunately, today we have some news. چه خبرایی داریم؟ کاپیتان سروان. بله چه آدمی هم هستی صدفان ولیک. خیلی آدم دلانگیزیه، اصلا شکی درش نیست. Do you know how to tie a knot in a necktie? کروات راستش من که بلد نیستم، ولی ظاهرا خود نورمن جان بلده. ببینم چه جوری میشه حالا. To be frank with you, I could have done without the FBI on this one, but the press are all over us. This origami killer case crept up on us, and it's fast becoming a national concern. مهم نیست There are حلش hundreds میکنی. of killers in this country, but what do you know? This guy is exotic. He leaves flowers and origami figures. Work that one out. Then the press get onto it, and we suddenly become the center of the universe. خب بالاخره کار ماها برقراری عدالت و دستگیری مجرمینه دیگه. With all due respect, sir, the rest of it. دقیقاً همینی که نورمن گفت.
No, of course not. All I'm asking is that you make progress, and fast. The press want a perpetrator, and we're gonna have to serve him up on a silver platter. همین کارم میکنیم. Not bad. قابلت هم نداشت. Oh, go see Charlene. She'll show you to your office. دفترم دارم Check in on the خوبه. press conference if you're interested. It'll give you an idea of the political climate around here. Thank you, sir. Welcome to the club, Jaden. خیلی خب بریم پس این کسی که گفت رو پیدا کنیم، ببینیم دفترمون کجاست که قراره توش روی پرونده قاتل اوریگامی کار کنیم و امیدوارم هرچه سریعتر بتونیم شان رو پیدا کنیم برسونیمش به ایتن. راه رفتن بلیک کنفرانس خبری شالین. کنفرانس خبری Captain چی؟ Perry is doing his press conference now. الان تو کنفرانس. خب منم موافقم بریم شرکت کنیم ببینم چیا میخواد بگه. این طرف رفت شالین. بلیک تشنگی. I بلیک saw Blake when I arrived. Maybe I should go talk to him. آره با اونم باید حرف بزنم. کنفرانس اینجاست. بذارم چی داره میگه. 6:30 a.m. 5 days after he was reported missing. An autopsy will be conducted tomorrow to determine the exact cause of death. But going from first indications, it would seem that he drowned. بچه فکر کنم داره راجع به همینی حرف میزنه که اول پارت قبلی پیدا کرد جسدشو. صحنه جرمه بود که با نورمن جیدن رفتیم اونجا اول پارت سوم. The police are continuing to work around the clock to find the murderer as quickly as possible. I'll field some questions. Yes. You said the methodology indicated another victim for the origami killer. Can you be more specific? روی سینش گل ارکیده دقیقا همینی که من گفتم. And an orchid was placed on his chest. His face was covered with mud, but there were no visible traces of violence to the body. Go ahead. The Zodiac killer was never identified. Perhaps the origami killer will never be found either. امیدواریم که بتونیم I don't think شناساییش there's much کنیم. chance of that. For the moment, the killer may think he's invulnerable, but in the end he'll make a mistake and we'll be there to arrest him. Yes? Did the killer leave any written evidence? Perhaps a ransom note explaining his actions? Or anything like that? No. He has not made contact in any way and we have only the murders. یعنی چی؟ پس برای چی آخه این کارا رو میکنه بچه‌ها؟ خیلی دلم میخواد بدونم قضیهش چیه. What's the question? Some people are saying that the police were slow to take an interest in these murders because the victims lived in poorer parts of the city. What do وای you say چه to that? اتهامی! Absurd. The police make no distinctions between victims based on their social class. It is true that the origami killer seems to choose his victims from the more impoverished parts of town. The higher crime rate in these areas makes the investigation more difficult. Time for a couple more. Yes. There are فقط rumors هم that افراد the فقیر FBI رو has sent a profiler to میکشه. help with the investigation. Is that true? You seem to be well informed. همینیه که من اینجام. Yes, we asked the مگه FBI نورمن to نیست؟ send us فکر a کنم نورمن profiler to باشه. help us with this investigation. We were planning to announce this in the next few days. نورمنه but it یعنی seems ما that این؟ won't be necessary. According to certain sources, the town hall's been applying pressure to avoid any mention of a serial killer in order not to have an adverse effect on the نزدیک انتخابات هم هستن. وای چه وضعیه بچه‌ها. Pure speculation. At no time has the mayor been involved in this investigation, except to support the efforts of the police force, of course. Thank you for your cooperation. One question, please, sir. One last question. Captain Perry, بچه one more حسرت question, به please. دل موندم یه دفعه توی اینجور جا که از یه نفر دارن سوال پرسن سوال همه رو کامل جواب بده. آخرش تا میخواد بره همه داد میزنن یه سوال دیگه یه سوال دیگه یه سوال دیگه. خب ببینم فکر دیگه چی داری راجع به پری دیگه چه فکر Strange داری؟ character, Captain Perry. Seems to be more interested in meeting the press than investigating the crime. ولی من مطمئنم این کاپیتان پری حداقل از بلیک شخصیت دلچسب‌تری داره. احساس راه رفتن شالین احساس This investigation is starting to give me the creeps. Get a hold of yourself, man. شارلین همونی بود که گفت میبرتت به Could you دفترت. get Perry's assistant to show me my office? I can't wait to get to work. Case is front page news in all the papers. It's not going to be easy investigating a crime under the glare of all this publicity. تشنگی راه I'm رفتن. dying of thirst. Where's the water cooler when you need one?
حالا درست بگردی پیداش میکنه دیگه نورمن I'll جان. have a look around the station. Stretch my legs for a bit. خب گفت که با بلیک هم میتونیم حرف بزنیم. بذار برم باش حرف بزنم. این سمت بود فکر کنم. از این راه بیام بعد بهش برسم. نه اون سمت. این اینجا باید باشه. پس کجاست؟ این آشتید گفتم بچه‌ها بهش رسیدیم. بلیک میشه با حرف زدی دقیقه؟ آها تحقیقات. I'm ready to start. Maybe we should kick off by talking about the case. I have some work to finish here. Let's talk about that later if you don't mind. Okay. No problem. Just let me know when you're available. کلا آدمیه که اصلا معاشرت باهاش بچه‌ها روح و روان آدمو جلا میده این بلیک جان. مطمئنم در ادامه خیلی باش به مشکل میخوریم. Nice watch. Oh, it's the present we offer to our new lieutenants. We bought the same model each year for the past 20 years for each promotion. It optimizes everybody's time, and it's the kind of thing that always goes down well. You can contribute to our fund if you like. We're still a few dollars short. خیلی خوب باشه. Congratulate Larry on my behalf. I'll be sure to do that, sir. خب دفتر. Captain Perry said you could show me to my office. Yes, of course. Follow me. بریم پس ببینیم دفترمون چطوریه و توش قراره که به چه زودی یا به چه دیری قاتل رو گیر بندازیم. آخه چرا این کارا رو میکنه بچه؟ اصلا برام عجیبه. باجم که نمیخواد هیچ. احتمالا یه پیام چیزی میخواد برسونه با کشتن اون بچه ها. This is my office? That's where I was told to take you. If you need anything, you know where to find me. به بچه ها اصلا استقباله به این گرمی دیده بودید. این دفتر رو که بهم دادن، اون بلایی که به اون خوش اخلاقی و مهربونی که همکارم دیگه چی من میخوام از خدای دمت گرم شکرت. Okay. نه ولی جدا خدا رو شکر بابت همه چی. خب حالا اون قدم بد نیست. اقلا یه اتاقی که نورم داره و دفتر. Wow. More like a big house. دقیقا. Well, I wanted a quiet place to work, and it certainly looks like I got it. No time to lose. Gotta get down to work. First, analyze the case files. خب حالا چی کارا میشه کرد اینجا؟ ولی بازی جدا جالب شد. اوایل پارت اول بازی یکم خسته کننده بود. توی پارت دومم یکم، ولی الان دیگه خیلی جالب شد توی این دوتا پارت. و یه حسی هم بهم میگه هر چی بریم جلو قراره جالب تر بشه. تازه ما هنوز 4مین شخصیت قابل بازی رو ندیدیم، چون 4 تا شخصیت داره قابل بازی. 4 تا شخصیت داره قابل بازی که نه، توی بازی 4 تا شخصیت داره که بعد نقششون بازی کنیم. ایتن مارس، اسکات شلوی، نورمن جیدن و شخصیت 4مو که هنوز ندیدیم. چی داریم اینجا؟ هیچی نیست دارم، فقط همین میزه باشه. فکری هم دیگه نداره نورمن جان. فکر اگه داشته باشه یکی از کاراکترها من سریع شکارش میکنم، همون موقع میزنم ببینیم فکرش چیه. وای چه خاکی خدای من. خب اینجا این اضافت چی نداره اینو تمیز کنه؟ خواهد چیکار کنه؟ آها بچه ها واقعا مایه افتخار و شادی و خوشحالی و همه چیه منه که کنار شما دارم این اثر دوست داشتنی برای اولین دفعه روی کامپیوتر تجربه میکنم. عینک معروف ARI هم گذاشتیم. Step 1. Change the office. انتخاب باز کردن. یعنی الان چی کار میکنن اینا؟ اوه الان اینا رو داره میبینه این با عینکش. وا ویلا دیگه دفتر از این دنجتر اصلا میخوای؟ اون یکی ها چیه؟ بذارم یکی ها رو ببینم. این برگه چیه؟
وای خدا آدم این عینکو داشته باشه چی میخواد؟ فقط باید مراقب باشه که دوچار توهم نشه فکر کنه اینایی که جلوشن واقعیه. مثلا این جایی که الان نورمن نشسته بلند شه راه بیفته به جلو، اون وقت با کله میخوره تو در دیوار اون جایی که بود. این یکی چیه؟ آی فکر کنم همین بهتر باشه بچه‌ها، چون محیطش هم جوری آرام بخشه کمک میکنه ذهنمون متمرکزتر بشه. اون دو تای دیگه یکم ممکنه ذهن رو به هم بریزه. همه خوبه. خب سر نخا، فایل ها، محیط، نقشه رو بذار ببینیم اول. نه نقشه. وای الان این چیه؟ الان رها کنم رها میکنه. بسیار خوب. محیط چیه؟ خب این که هیچی، اینا که تصمیممو گرفتم. برو رد کارت. پس نقشه رو اگه اینطوری بگیرم باز میکنه و وقتی هم رها کنم ول میکنه. فایل ها و سرنخ ها. بذار سرنخ ها رو اول ببینیم چیه. آقا من دلم یه وسیله اینجوری میخواد که باش ویدیوز درست کنم بذارم تو یوتیوب. خیلی خب ترکس دیگه چیه؟ اوریگامی فیگر، ارکیده. من فکر کنم اول از اوریگامی شروع کنیم بهتر باشه دیگه، بالاخره قاتل اوریگامیه. اوریگامی فیگر. بچه اوریگامی اگه اشتباه نکنم یه هنر کاغذوتای معروفه توی چین یا ژاپن، نمیدونم یکی از این کشوره که ساکن چشم‌بادومیان، چین و ژاپن و کره و اینا، بکنم چینی باشه. و درست کردن اشکال با استفاده از کاغذه بدون اینکه کاغذ حتی یک دفعه بریده بشه. مطمئن نیستم البته، ولی فقط تا کردنش و شکل دادن بهش، ولی نمیبرن کاغذو. خب تحلیل زمین، تحلیل زمین چیه دیگه؟ خب بذار حالا اینو آنالیز کنیم. No prints or specific clues. Nothing much to go on. حواسش بوده که اثر انگشتش روش نیفته. حالا بقیهش چی؟ آنالیز. ارکیده. نشان بیگناهی؟ A common species. That doesn't help much. مثلا من این نوشته رو بخونم. اوکی. یه گل از خانواده گلای ارکیده، گلی که مربوط به مراسم خاک سپاریه، سمبل بیگناهی. من یه چیزی بگم بچه ها، من حدس میزنم این قاتل اوریگامی احتمالاً این کارا رو میکنه که یه پیام برسونه به، نمیدونم حالا به جامعه، به دولت. احتمالاً این بچه ها رو باشون، احتمالاً که نه تقریبا میتونم بگم مطمئنم که با بچه ها خصومت شخصی نداشته. شاید این گل ارکیده رو مثلا میذاره روی جنازه که یه جورایی ازش عذرخواهی کرده باشه بابت مرگش. اینم یه نظریه است، باید ببینیم درست در میاد یا نه. عجب داستان سرایی داره این بازی. خب ارکیده، رد ماشین، اینم فکر نکنم چیزی ازش معلوم باشه. فوقش بفهمیم چه ماشینی بوده، مدل ماشینش یعنی. The killer's car is probably a Chevrolet Malibu 83. خب حالا تحلیل زمین چیه؟ اینم جنس کاغذ و همه چیش معلوم شد. خب حالا تحلیل زمین رو بذار ببینیم چیه. ها یعنی تطابق دادنش با نقشه. فقط یه مغازه اوریگامی توی شهر است که فکر کنم الان با توجه به قضیه قاتل اوریگامی دو حالت داره، یا کار کاسبیش حسابی گرفته و یا حسابی کساد شده. یکی از این دو تا بلا مطمئنا سرش اومده. خب یه مغازه اوریگامی هست. ارکیده چی؟ The orchid is a common species. It can be found at any flower shop. حالا حتما ماشین قاتل هم میخواد ببینه چند تا ازش هست. درست میگم؟
چیزی نداره؟ انگار که نداره چیزی که تطبیق کنیم. خب بریم سر بررسی فایل ها که امیدوارم بتونه اطلاعات جدیدی بهمون بده راجع به قاتل اوریگامی، قربانیان قاتل اوریگامی و خود قاتل اوریگامی. بذاریم راجع به خود قاتل اوریگامی چی داره؟ باز کردن. Always the same ritual. An origami in the hand, an orchid on the chest. The victims have always been dead for less than 6 hours when they were found. به شدت دقیق Which کار means they میکنه. remained alive for several days before being drowned. وای. Over 3,500 people questioned. وای. Over 100 suspects interrogated. Not a single lead to go on. حالا اینو بزنم دوباره همونا رو میخواد بگه؟ خیلی این قاتل اوریگامی هر کی کس باهوشه دقیقه، ولی فکر کنم با وجود همین نورمن و هم اون اسکات شلبی که دنبالشن دیگه حتما گیر میاد دیگه، حتما دیگه آخر بازی که باید معلوم بشه کی بوده و چطور. اگه زندگی واقعی بود که مطمئن نبودیم آخر سر میفهمیم یا نه خیلی هیجانش بیشتر میشد، ولی همینجا هم انصافا هیجان کمی نداره. حالا اون یکی قربانیان قاتل اوریگامی. 8 victims in the last 3 years. All boys, aged between 9 and 13. No signs of violence. The victims disappear from public places in broad daylight. مکان عمومی دوربین نداره؟ No one notices anything. Bodies are found 3 to 5 days later. Drowned in rainwater. با آب بارون غرق شد. آخه یعنی چی اصلا؟ ببخشید بچه‌ها من گیج شدم. با آب بارون. حالا غرق شده شو شاید فهمیده باشن، ولی غرق شده رو که قطعا کالبوچگافی میفهمه، ولی با آب بارون. خب حالا بذار ببینم اوریگامی کیلر رو وقتی با نقش تطبیق بدیم به کجا میرسیم. اون وقت ببینید برای باز کردن باید موسو بدم با 2 تا دکمه‌اشو بزنم بدم بالا، برای آنالیز باید بدم جلو. این چیه؟ The killer is white, aged between 30 and 45. He is intelligent, calm, and determined. An organized type. He has a car. He's probably employed, but his work allows him free time. خیلی اینا رو چطوری فهمیدن اینا که سفید پوسته و بین 30 تا 45 سالشه و اینجور چیزا؟ من فکر کنم احتمالاً با بررسی یک سری شواهد و نشانه ها فهمیده. آخه چطوری چه شواهد؟ بچه‌ها نمیدونم، هر کسی که میدونه اینو به من بگه. بذارم حالا اون یکی رو اگه آنالیز کنیم چی بهمون میده، چون آنالیز نکردیم. اینا هم احتمالاً محل پیدا شدن اجساد باشه. آره گفت 8 تا پسر کشته تا حالا توی پاییز. تحلیل زمین همشون هم نزدیک راه آهن بودن. تحلیل زمین یعنی با نقشه تطابقش میده. آها این محل پیدا شدن 8 تا He gained confidence rapidly and moved away from his base. This won't make the geoprofiling any easier. دیگه چی؟ اون یکی رو اگه تطابق بدم چی؟ بچه‌ها به نظرم میخواد منطقه تحقیقشو برای پیدا کردن قاتل کوچیک‌تر کنه با ربط دادن سرنخ‌های مختلف به هم دیگه، چون این کاری که قاعدتاً پلیسا میکنن دیگه. و خود قاتل با اون ویژگی‌ای که ازش سراغ داریم هیچ چیزی برای بررسی وجود نداره. خب پس حالا باید چی کار کنم؟ اوریگامی کیلر، باز کردن. اون یکی چی؟ باز کردن. ها حالا اینو فکر کنم میتونم برم با اون 3 تا سرنخا تطبیق بدم، ولی من که داده بودم قبلا. نمیدونم. پاک کردن همه دیگه. چیا داریم؟ فایل ها، محیط تموم شد. بستن ARI. یه دفعه دیگه بذار نقشه رو باز کنم ببینم.
این محدوده به این بزرگی رو باید بگردیم. محیطو که میدونیم چیه دیگه. نمیخوام از این زیر دریا جای دیگه ای برم. سرنخها رد ماشین. اینا نمیتونم با زمین تطبیق بدم ببینم توی محدوده کجا ماشین اینجوری بیشتر بودن. به نظر که نمیشه. دیگه چی؟ خب ولش کن، مهم نیست. امیدوارم فقط چیزی رو جان انداخته باشیم. بستن ایارای. ای داد بیداد. بچه های نورمنجا ظاهرا معتاد چیزی. حالا من هنوز مطمئن نیست. وای وای خدا. Here we go again. I better go wash my face. شاید مریضی چیزی داشته باشه، نمیدونم. بلند شو. I need to take some. I'm gonna faint if I resist. وای آره حتما معتاده، مطمئن بودم. ولی داره سعی میکنه مقاومت کنه. I can make it. I know. I know I can make it. برو. خروج. چه آهنگی. Is everything all right, sir? برو یابی بزن به صورتت. No one must see. این چیکار میکنه الان؟ این الان میخواد چیکار کنه؟ آها برو. هان دستشو گرفته، کسی لرزشه دستشو نبینه. همینجاست؟ وای برو تو. خب من چیکار کنم الان؟ برو تو. آها اوکی. درست رفتم تو دستشوی زنونه نرم. بزن زود باش. تونستم. آی چه شانسی آوردم توی زنونه نرفتم. فقط بچه‌ها میتونستم برم، نمیدونم. خب چی شد نورمن؟ من میخوام ببینم چی شد. وایسا ببین ایتنه. بله ایتن هم اومده اداره پلیس که ظاهرا گزارش گم شدن شانو بده. آره دیگه ایتنه. به نظرم ایتن باشه. بسیار خوب. This is Lieutenant Blake, Mr. Mars. Could you please tell him what happened? It was this afternoon. I went to the park with my son Sean. We played together for a while, and then he wanted to go on the carousel, so I put him on one of the wooden horses. And when I turned back, Sean had disappeared. Exactly what time did you arrive at the park? Try to remember exactly, Mr. Mars. Every detail can be important. It must have been about... من چه میدونم؟ یه لحظه وایسا ببین. وای بچه ها الان به این میشه گفت یه بازی منطقی. الان ما رو دقیقا جای خود ایتن گذاشت و باید بفهمیم که خودمون سعی کنیم. بخاطر من فکر کنم 5 اینا بود. بذارم گزینه‌هاش چیاست. ادامه بازی 5 و نیم 4 و خب نذاش بگم بچه ها. نذاش بزنم. من نزدم. خودش انتخاب کرد. What was your son wearing when he disappeared? خب نورمنم اومد. He was wearing a coat. یه کت چیز تنش بود. بیج سیاه. فکر کنم بیج بود. A beige coat. یه رنگ پوست خربوزه بود کتش. شیری رنگ. یه شلواره فکر کنم سبز. Green pants. خدا کنه اشتباه نکرده باشم. How could Sean have disappeared without you even noticing? Weren't you right by the carousel? روی نیمکت بودم کنار چرخ فلک بودم. یادم نمیاد. خب راست رو اگه بخوام بگم یادم نمیاد. I can't remember exactly. It all happened so fast. You say you took your son to the park after school, but you didn't report him missing until 8:15. Why did it take you so long to contact the police? منتظرش بودم. دنبالش میگشتم. راست گفتم دیگه. دویدم توی پارک همه جا زدم. شان. Did Sean have any particular difficulties, Mr. Mars? Anything that might have caused him to run away? شاید. آره شاید. من راستشو بگم بچه ها. ولی اون موقع که تو پارک کنار ایتن بود خیلی خوشحال بود. مطمئنم فرار نکرده بچه ها. 100% مطمئنم فرار نکرده.
everything okay at school? تو من Any particular... بچه من تو پارت دوم بهش نگفتم تکلیفشو انجام بده، تو مرسه تنبیهش کردم. این چیزی که تا آخر این واکدو رو من یادم نمیره مطمئنم. problems between you and your wife? مشکل که بود ولی My wife and I have been separated for the last 6 months. But Sean would not have gone off without telling his mother or me. All right, that's all the questions I have for now. You're free to go, Mr. Mars. We'll continue to look for Sean overnight. We'll contact you if we have any more questions. Do you think the origami killer... حتما کار همون بوده دیگه. Listen, your son's probably just run off and he'll turn up in a couple of hours. آخه چطوری به این نتیجه رسیدی آقای بلیک باهوش و دانا و خوش اخلاق؟ Well, then we have about 4 days to find him alive. وای 4 روز. آخه این یه دفعه داغ بچه دیده. ای داد بیداد. این زنشه. گریس زنش. Did they find something? No, nothing yet, but they're gonna keep looking through the night. آخه بیچاره. Do they think it's the origami killer? It's still too early to say, but it is a possibility. اینا یه دفعه هم داغ بچه دیدن. قاتل بی‌انصاف. فقط دلم میخواد دستم بهش برسه آدم عوضی رو. What happened, Ethan? How could you lose Sean like that? You should never have taken your eyes off him. I mean, for God's sake, how hard is it to keep your eye on a child in the park? Why did you leave him, Ethan? Why? Wasn't it enough losing Jason? I'm sorry. That's not what I meant to say. I miss him so much. آخه دیگه اگه بتونم بچه ها ناراحتی یه پدر برای از دست دادن بچه‌شم تحمل کنم، گریه یه مادر برای از دست دادن بچه‌شو مطمئناً نمیتونم تحمل کنم. بچه‌ها خیلی تو زندگی حواستون باشه. چند دفعه توی این واکدو رو تا حالا گفتم، یک لحظه غفلت یک عمر پشیمانی. بیداد. خب بالاخره بعد از پارت دوم برگشتیم دوباره به پیش آقای اسکات شلبی عزیز که کاراکترش هم من توی همون یک ذره‌ای که باهاش حرف زدیم به شدت دوست داشتم. حالا باید ببینیم این دفعه قراره چه کار بکنیم با اسکات شلبی عزیز. امیدوارم بتونیم با اسکات شلبی و نورمن جیدن و این کاراکتر چهارم که هنوز نمیدونم کیه سریعا قاتل دستگیر کنیم. باید بتونیم شانو زنده برگردونیم پیش پدر مادرش. Good evening to you, sir. فکر کنم آره اینجا احتمالاً آماده برای تحقیقات. Guy behind the counter? Gotta suppose that's him. Store's empty. Guess it's that time of day. Well, it's a good time for a quiet little talk. اومده از اینم بازجویی کنه، عین همون زنه که رفته بود ازش سوال بپرسه ها. بذار اینجا رو من یه ذره بررسی کنم ببینم چطوریه. یه گشتی بزنم توی سوپری. چقدر خداییش این کاراکتر دوست داشتنیه، هم خون سردیش، همین خوشتیپ و باوقار بودنش، هم این یکم توپل بودنش مثل خود منه. ولی خب من باید حتما لاغر بشم که دیگه یکم توپل نباشم. در خروجی. خیلی خب انگار که چیزی نیست، بریم باش حرف بزنیم دیگه. بریم با مغازه‌دار حرف بزنیم. نه چیزی نیست احتمالاً. Can I help you, sir? اینم باید ربطی به Well, I hope so. My name's Scott Shelby. I'm a private detective. I'm investigating the case of the origami killer. I'd like to ask you a few questions. My son is dead, Mr. Shelby. I have nothing more to say. همدردی کردن، نجات شان، ترک کردن، پافشاری، همدردی. I also lost someone I loved. I know what you're feeling. Then you will understand.
that I do خب not آخه من wish to میخوام talk about قاتل it. رو پیدا کنم. بابا اینم اینه، نگاه کن بچه‌ها، اینم اینه اون زنه که من رفته بودم سراغش، فقط به فکر خودش. خب من میخوام قاتل رو پیدا کنم. آدمای خلوچل. عجبا. نجات شان پافشار. اینم از شان میدونه؟ The killer has kidnapped another چه victim, جالب، اینم میدونه. a 10-year-old boy. Like your son, Risa. I have 4 days before we find his body on a deserted stretch of wasteland. No one did anything to save my کجایی son. این مرده که اسم پسرش رضاست؟ Now, you would please to move along, sir. خب آخه اون بچه چی میشه تکلیفش؟ Oh, do you sell inhalers? I'm all out, and at least I won't go away completely empty-handed. In the back of the store, to the right. Thanks. الان این مغازه چی میفروشه؟ این که به نظرم سوپری چیزی باشه. برای چی باید اسپری آسمان بفروشه؟ من نمیدونم. حسن آسم. حسن؟ Said he didn't want to talk. Might have known something. ها اسم خودش هم حسن آسم. Goddamn asthma. Can't breathe when it rains. آسم داره. بچه ها چقدر جالب دقت کردید که ایتن یه مشکل افسردگی داره و اون حالت که یه دفعه یه جای سرش درد میگرفت و یه جای دیگه به هوش میاد و 2 دفعه تا ازش دیدیم. اسکات هم که آسم داره و نورمن هم که معتاده. چقدر جالب. این ستا هر سهشون یه مشکلی دارن. خب این الان اسپری آسمه. Good evening, sir. Are you looking for something in particular? یکم مشکوکه یارو. Give me what you got on the register. Don't fucking try anything. بچه‌ها بگید آفرین به این حس شیشم من. باید یه کاری براش بکنم. You deaf or what? Are you gonna open that fucking register or not? No, sir. You do not have the right to steal that money from me. I have worked very hard to earn it. بچه‌ها خیلی باید مراقب باشم. You cannot have it. وای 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 تو چه هچلی افتادم بچه‌ها. I'm gonna put a fucking bullet right between your eyes if you don't do what I say now. You shall not be robbing my register, sir. That money is mine. I ask you now to leave before it is too late. بابا فروشنده خلوچل، خب پولو بهش بده بره. جونت رو می‌خوای فدای یه ذره پول کنی؟ من دارم چی کار میکنم؟ کجا باید برم؟ That I cannot do. وای. I'll waste you, man. I ain't joking. I بذار swear to God, man, I'll blow your fucking brains out. برو این غلطی بکن. وای. بذار برم از همین راه. چرا انقدر کنترلش بده؟ بذار از اینجا برم. اینجا ای بابا چرا انقدر دوربین بد عوض میشه؟ Fuck. The goddamn thing is locked. خب باید مراقبش. این چیه؟ مایتابه است؟ میخواد یک شو بردار. آروم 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 آروم. تو رو جون امواتت آروم. تو رو روح امواتت اسکات جان آروم. If you haven't opened the register by the count of 3, I swear to God, man, I'm gonna blow your fucking brains out. 1. خیلی مراقب باش. You wouldn't kill a man for a few dollars. 2. It is آخه اینجا منو میبینه. It is not right. 3. وای. کشتش. وای. کجا زد؟ چرا اینجوری صورتشو گرفته؟ خب اگه زده باشه که باید بکشت. وای بابا تقصیر این دوربین مزخرفه. من اصلا نفهمیدم کجا دارم میرم. خیلی خب برو بریم نجاتش بدیم. مایتابرم گم و گور کرد خود اسکات جان. وای. I wish I had lived long enough to look into the eyes of the man. وای تقصیر. نه این دیگه هم تقصیر من بود هم تقصیر دوربین مزخرف بازی. من فکر کنم مایتابه رو باید بر می‌داشتم. بعد از همون جایی که چیپس ریخته بود روی زمین باید میرفتم پشتشو با مایتابه میزدم توی سرش.
چقدر بد شد بچه ها، نباید این اشتباه رو میکنم. خب دوستان رسیدیم به 4مین کاراکتر، این خانوم محترمی که الان داریم اینجا میبینیم. بله 4مین و آخرین کاراکتر بازی. چهارشنبه 2:44 قبل از ظهر، یعنی همون بامداد 2 شب. اینجا چقدر بزرگ خونه است اینجا، یا محل کاری چیزیه؟ اوه وسط شب با یه کابوسی چیزی ظاهرا از خواب پرید، نه؟ بسیار خوب دوستان، این بود پارت 4 واکتروی هیوی رین. امیدوارم از تماشاش لذت کافی برده باشید. هفته دیگه میبینمتون، به امید دیدار تا هفته دیگه. با هم دیگه خوب و مهربون باشید، سعی کنید مثل منم بی‌دقتی نکنید که یه نفر رو با تیر بکشن شما مایتابه به دست وایسید و هیچ کاری نتونید بکنید. بای.